سلام بچه، چطورید؟ امیدوارم حالتون عالی باشه. من امید بروکسم و خوش اومدید به این ویدیو. قبل از هر چیزی برنده ویدیو قبلی مشخص کنیم و بریم سراغ ادامه ویدیو. برنده ویدیو قبلی امیررضا غریبانه، اگر درست تلفظ کنم اسمش، امیررضا داخل اینستاگرام دایرکت بده و جایزه رو تحویل بگیر. بچه توی این ویدیو قراره که 100 نفره بریم پلتفرم داخل دیسکوردمون و داخل اینستاگرامون استوری گذاشتم و پیام گذاشتم تو دیسکورد که گفتم همه پلتفرم، اگر پلتفرم نبود همه بیایید فارم. و دیشب کلن کاستوم همینجور بود، میگفتم اگر پلتفرم نبود بیایید فارم، و اگر پلتفرم بود که همه پلتفرم. و الان میبینید چند نفر میان، ببینید چه خبره، یعنی اصلا جنگ جهانی دوم برای خودشونجا. و اگر دوست دارید شما هم داخل کاستوم روما و اینو شرکت کنید، حتما داخل سرور دیسکوردمون جوین بشید یا پیج اینستاگراممون رو دنبال کنید که داخل اینستاگرام هم استوری میذارم، هم داخل سرور دیسکورد لینک ها میذارم که همگی بتونید بیاید. اینجا آقا بیوای افتاد دست ما و من یه اشتباهی کردم، پریدم پایین. اصلا نباید پریدم پایین چون گان اومد دستم و دیگه اونجا اصلا حواسم نبود که آقا همه اومدن پلتفرم، یه لحظه از ذهنم رفت بیرون. ما پریدیم پایین، کار نداریم. بریم سراغ بقیه بچه‌ها ببینیم چی کار میکنن. یعنی اصلا انقدری حال میده اینجور کاستوم روم که همه بری یه جا، چون اصلا میدونی چجوریه، وقتی می کاستوم روم همه میرن جای پرت. خب مثلا فارم و بلک مارکت اینا یکی دو تا اسکواد میرن و زیاد نمیشه مثلا فایت داد و همش باید دنبال نمی بگردی، ولی اینجور وقتی میگه همه بیان پلتفرم، اینجور که این داشمون میخواست منو نایف کنه، بخواب منیم مشتی. آقا اینجور بود، بهتون میگفتم وقتی میگی آقا همه بیایید فارم، همه میان اونجا، مثلا دیگه دنبال انمی نمیخواد بگردی، خیلی راحت انمی دم دستته، خیلی ایزی میتونی بزنی، عالی. من این پایین یه شات زدم، اینجا همش دوم شات زدم، بهش چرا نیافتاد نمیدونم قضیه چیه، ولی انمی که بیوای دستشه منو وان شات میکنه. بعد فهمید قضیهش چیه بهم بگید و نمیدونم، به قول خودمون این گانی که میفته دست ما مشکل داره. حالا بخوام به صورت خیلی ایزی بگم، ما همون مشکل ما اسمش هم میذاریم. و اینجا ما اومدیم دراپ مراپا رو زدیم و دیگه توی پلتفرم زیاد همه میدادن دیگه دمش، همه فرار میکردن، یکی از اون ور یکی از این ور، همه میرفتن. و اینجا هم آقا مثلا دو تا سه تا مچ گذاشتم براتون جاهای باحال جذابش رو که حتما ببینید ویدیو رو. و اگرم که همونجور گفتم بهتون دوست دارید داخل کاستوم روم شرکت کنید، حتما داخل سرور دیسکورد جوین بشید یا پیج اینستاگرام رو خیلی راحت تر میتونید فالو کنید و هر وقت کاستوم بذارم داخل استوری اعلام میکنم، و هر وقت داخل دیسکورد بخوام روم بذارم داخل بخش روم اونجا اعلام میکنم که آقا روم داریم، لینکش رو میذارم، سریع میتونید جوین بشید و سریع بیایید چون خیلی سریع و ایزی پر میشه. بچه بریم توی این ویدیو هم در مورد نکات آموزش حرف بزنیم، هم اگر شد اتچمنت براتون بذارم و کلا دور هم دیگه باشیم ببینیم چه خبره، و اگر هم صحبتی بود بهتون بگم. حالا من زیاد حرف نمیزنم، میذارم که گیم پلی رو ببینید، بریم تو کارش. لتس گو. اینجا هم اسکواد سامان انکی و همین بچه های خودمون بودن که گفتیم چیکار کنیم چیکار نکنیم، ستایی بودن یا دوتایی نمیدونم، فکرم ستا بودن. آره و دیدم اومد و من اینجا اومدم کاور گرفتم که بیاد با شاتگان بزنم، دیدم که امید لونر از اون بالا قشنگ خیلی ایزی زدش با اسکیه. سامان میگفت امید اونجا چیکار میکنی دنسریز. این یارش هم پیچید اومد این ور، اومدم اینجا یه دونه شات بزنم رد بشم که دفنس کرد و جامپ اسلاید میزنیم میایم این ور، اینجا دیدیمش، یه دونه فست اسکوپ ایزی. جی جی عالی. و بچه این مچ دیگه خبری نبود و اینم اسکواد آخر بود زدیم و مونده بود دو سه نفر دیگه، مونده بودن که دو سه نفر بیشتر مونده بودن که دیگه بچه ها زحمتشو کشیدن و چند تا اسکواد با هم درگیر بودن، همدیگه رو زدن و دیگه کیل خفن نبود که براتون بذارم و نکته آموزشی خاصی هم نداشت. و بریم این مچ ها ببینیم. این مچ با یاسر هلندی رفتیم، یعنی من و یاسر هلندی دابل، اسکواد دابل بود داخل کاستوم، کاستوم دابل گذاشته بودم. اولین مچ همون کاستوم ها بود که گفتم همه بیایید پلتفرم. خب اگه پلتفرم نبود بیایید بلک مارکت. اینجا همه داریم میریم پلتفرم و اصلا ببینید چه خبر میشه. راستی بچه‌ها آیدی چنل یاسر روی صفحه میاد و لینکش هم داخل دیسکریپشن یا کامنت اول میذارم، حتما برید سابسکرایبش کنید تا سریعتر بشه 1000 تایی، کلی کارهای خفن قرار با یاسر بکنیم و حتما چنلش رو ساب کنید. دمتون گرم. ببینید اینجا رو اصلا ببین چه خبر، همه دارن میان این طرف، یعنی اصلا آدم پشماش میشه وقتی میبینه اینجوری. ببین خدا وکیلی دیوایست ضعیف باشه اومدی صفحت فریزه، اینا مطمئن باشه، یعنی اصلا دیگه میپوکی.
و آقا اومدیم اینجا سریع از شانس ما ببین. او ببین چه خبر، ببین چی اومد دست من. ببین اومدم اینجا، من گفتم شاتگان، دیدم تیر اسمش چه بیوای رو زمین، من گفتم شاتگانه، من دیدم این شاتگان، این شاتگان هم که دیگه اصلا باز پشکش از قدرتش از این بیشتره به قرآن. ببین اصلا من اینجا دیدم این گان نداره، پیچیدم به ولش کردم اومدم این ور رو. اینجا ببین به یه دونه انمی با همین گانی که دستمه، خب ببین 4 تا زدم بهش، تازه وستش شکست، تازه وستش شکست و حالا کار نداریم. اونم که دیگه با اچ پی 3 و 4 پیچیدیم اومدیم بالا و اینجا مدیکا میذارم کمی وستم پاره بشه. 100 درصد بهترین چیز الان وسته، وست نداشته باشه دیگه ایزی تمومه. الان ما نه وست داشتیم نه تیر داشتیم، هیچی نداشتیم خب. و این پلتفرم بعده که وقتی بیا میگم که اون اولش لوت خوب اومد دستت که اومد نعیمت، بعدش دیگه تمومه و مجبور شدیم که دست به دامنه چی بشیم، نایف اسمارس نو به اسمارس، اینم برداشم که نمیان نزنه و اینجا میپریم یه دونه شپلق. بله ایزی کوروش، جی جی کوروش. و آقا اینم اینجا یه دونه نایفش کردیم و پیچیدیم به بازی. اومدیم اینجا دیدیم یه نفر اینجا تو فایت بود، این از اسکواد جدا شده بود. کاستوم اینجوری نیست که بخوای از اسکواد جدا بشی، به چخ میره اینجوری. و توی کاستوم ها سعی کنید با اسکوادتون کامل با اسکواد برید. و اینجا هم ببینید چه اتفاق خیلی باحالی افتاد. اینجا ببینید اصلا دوک تگ باید اینجور جمع کنی. خب یه اتفاق افتاد توی این مچ، اصلا من علی زهاک، امید لئونر، یاسر باورمون نمیشد که آقا چی شد، علی زهاک ریوایو شد. چرا؟ حالا بهتون میگم، بریم جلوتر تا بهتون بگم. اینجا سه تا از بچه‌هامون رو زدن، امید لئونر رو، زهاک و یاسر رو، سه تاشون رو زدن. چون دو تا اسکواد بود، یه اسکواد پایین بود، یه اسکواد هم بالای کوه بود که از اون داشت تیر می‌زد. آقا اومدم اینجا پلاک شماره 3 رو گرفتم و ریوایوش کردم و گفتم چیکار کنیم، سوار کامیون. سوار کامیون شدیم. ببین اینجا رو، اینجا من اومدم داکتگا رو بگیرم ولی متاسفانه یه دونه آر پی جی خورد بهم. من داکتگ شماره 2 رو گرفتم، شماره 4 موند. خب شماره 4 موند و اومدم اینجا این یکی هم ریوایف کردم و اینجا سرعت ویدیو رو میارم بالا. اینجا منتظر بودم که بچه‌ها ریوایف بشن، برم داکتگ شماره 4 رو بگیرم. ببینید داکتگ شماره 4 رو ببینید، تموم شد، پریدم اینجا تموم شده بود. یعنی داکتگ شماره 4 رو ویدیو رو بکشید عقب، دیدید که تموم شد، این بغلم عکس اسکلت اوورد. من اصلا متوجه نشدم که داکتگ شماره 4 رو گرفتم. یعنی بچه‌ها میگفتن وای یک صدم ثانیه اگر زودتر میومدی داکتگ رو گرفته بودی از اینجور چیزا. و بچه هم شماره 2 و اینا هم دوباره آقا پریدن همونجا که داکتگش رو شارژ کنن ولی نرسیدن. بریم اونجا، من برم شماره داکتگ اینجا رو ببینید، یه دفند یکی اینور لایی، دوباره یکی اینور موی از درخت رد کردم رسیدم اینجا و دوباره شماره 3 دوباره ناک شد. ایزی کلا اینجا داشتم داکتگ جمع میکردم آقا زدم. بعد داکتگ علیزه ها که موقع من داکتگ شماره 2 را بزنم دیدم علیزه ها هم ریوایف شد. گفتم علی ریوایف شدی؟ پشماشون ریخته بود، خودمون اصلا باورمون نمیشد که داکتگ رو گرفتیم. و اینم یه فایت ایزی با بچه ها اینجا. اینجا یه دونه جامپ اسلاید میزنی، ببین اینجا یه دونه موومنت و مدیکا میزنی، شپلق اصلا حالی کردید، موومنت حالی کردید، عشق کردید. اینجا باید یه موومنت سری بزنی، مدیکا بزنی و بپیچی ببازی. و اینم از این ویدیو بچه، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. مثل همیشه لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. برای حمایت از منم دو تا از این ویدیوهایی که بالا پیشنهاد شده رو ببینید.